تحریم خوبه واقعا؟ عالیه. میشه برای من توضیح بدید؟ عالیه تحریم، عالیه. فرض کن تو 1000 میلیارد پول داری. چشاتو ببر، باز کن. 1000 میلیارد پول داری. خب از کجا آوردم؟ راند هیئت مدیره شرکت فولاد. خب مثلا هیئت مدیره فولادم. مثلا خب الان هستی یا نیستی؟ هستم. 1000 میلیارد ازشون بگی پول دارن. خودم ندارم، از فولاد میگیرم. خب میتونی بری گوشی وارد کنی؟ نه نمیتونم. چرا نمیتونی؟ چون تحریمی. چی بری بنز وارد کنی؟ نه نمیتونم. بی ام و نه نمیتونم. مازراتتی. آقا نمیتونم، تحریمی نمیتونم. میتونی بری لپتاپ وارد کنی؟ نه نمیتونم. ولی من میتونم. خب میدی به من، بله. من میرم وارد میکنم. بله چی میشه؟ میاری الان اونا رو میفروشی. چقدر؟ 5000 میلیارد. آف 1000 میلیاردش مال کی بود؟ مال فولاد. بده بهش. میذاریم سر جاش. چقدر داری؟ 4000 تا. دوتاش من، دوتاش واقعا؟ به همین راحتی؟ به همین راحت. خب اینجوری واقعا تحریم خوبه. آره نمیگن، نصفشو میگن، همشو نمیگن. آها، همه اونایی که میگن تحریم چیز بعدیه، تحریم فلج کننده است، اقتصاد رو ویران میکنه، سواد کل ندارن. واقعیت رو ندیدن و نمیدونن. چه جالب. الان من تو پولدار شدی. بله